سلام ای رهبر عزیزم. من عطیه عزیزه هستم، حافظ کل قرآن کلاس سوم از استان خراسان جنوبی شهر حاجی‌آباد. من شما را خیلی دوست دارم. من چادرم را خیلی زیاد دوست دارم، چون امانت و یادگار حضرت زهرا سلام الله علیها و وصیت تمام شهدا به ما دختران و زنان است و به همین دلیل آن را به شما هدیه می‌دهم. از پیش از دبستان نماز می‌خواندم و اکنون نیز نماز می‌خوانم و روزه هم می‌گیرم. من خیلی دوست دارم شما را از نزدیک ببینم و برایتان قرآن بخوانم. من اندازه یک دنیا شما را دوست دارم. من اگر دنیا را به من بدهند ولی شما را از من بگیرند، من دنیا را هم با شما عوض نمی کنم. علاوه بر حفظ قرآن، تفسیر، ترجمه مفاهیم و شأن نزول آیات را نیز با حول و قوه الهی و با کمک و لطف قرآن و اهل بیت علیهم السلام می‌دانم و حفظ کردم.